از اشتباه اینجا فرصت برای افغانستان و گل نخست در ثانیه های ابتدایی بازی دروازه تاجیکستان رو باز کردیم و مهدی نوروزی قدرت افغانستان و این ضربه سر زیبای کاپیتان ما که منجر به گل نخست این دیدار شد. به سختی خود رساند به این مسابقات او و امید قنبری تقریبا دیگه در دقیقه آخر خود رساندن. حالا باز هم فرصت برای افغانستان و گل دوم مرتضایی در مقابل تاجیکستان. ببینید سید مرتضی حسینی پاس داد برای سید حسین موسوی و در نهایت گل دوم افغانستان که این گونه به ثمر میرسه. البته حالا بازی ادامه داره. محمد جواد سفری پاس خود رسان برای سید مرتضی حسینی، حرکت عالی، این ضربه پرقدرت و گل سوم. به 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 این بازی افغانستان، مهار ناشدنی است سید مرتضی حسینی. ببینیم با هم، اصلا اجازه فکر کردن نداد برای فیروزبک مرادوف، حامی پخش مسابقات زنده در تلویزیون معراج. اینجا فرصت باز هم برای افغانستان. عباس حیدری هم موفق به گلزنی میشه. عباس حیدری چهارمین گل افغانستان رو به ثمر میرسانه در مقابل تاجیکستان. ستاره جوان و گلزن چقدر زیبا اینجا دروازه رو باز کرد. تاجیکستان یک، فقط اونجا به جای افغانستان و تاجیکستان پرچم عربستان زده شده. اینجا فرصت باز هم برای افغانستان و اکبر کاظمی گل پنجم رو به ثمر رساند. گل پنجم برای ما و فیروزبک مرادوف برای پنجمین بار دروازه خود رو باز شده دید. نیمه نخست قوقا به پا کردیم. این گونه پنجمین گل برای ما به ثبت میرسه به بهترین شکل ممکن، عالی و فوق‌العاده. اینجا بازیکنان تاجیکستان ناموفق بودن در حمله. حالا فرصت برای افغانستان، محمد مرادی، گل ششمی که ببینیم به ثمر میرسه یا خیر. عباس حیدری و گل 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 و باز هم گل. عباس حیدری زننده ششمین گل افغانستان در مقابل تاجیکستان لقب میگیره. اینجا فرصت برای افغانستان، سید مرتضی حسینی عالی بود. گل هفتم رو زدیم و حالا با بازی برمیگردیم. نخستین گل افغانستان در نیمه دوم توسط سید مرتضی حسینی به ثمر رسید. همین روند رو باید ادامه بدیم و این اتفاق رخ نداد. حالا فرصت برای تاجیکستان از دست رفت. محمد جواد سفری پاس برای کاظمی و گل هشتم. بالاخره هشتمین گل رو زدیم. اکبر کاظمی هم زبر کرد در این دیدار. دومین گل اکبر کاظمی و هشتمین گل افغانستان در مقابل تاجیکستان. و تقاضای ما این هست که حمایت بکنین از ما و صفحه ما رو لایک بکنین. فرصت برای افغانستان، سید مرتضی حسینی هتریک خود رو کامل کرد. حسینی جوان و حسینی با انگیزه نهمین گل افغانستان رو به ثمر میرسانه.